سوای تاجگذاری پادشاه در انگلستان، آن هم بعد از 70 سال، عروسی ولیعهد اردن بزرگترین گردهمایی سلاطین و پادشاهان دنیا بود از سراسر جهان. مراسم پرشکوهی که نشان داد اردن امیدوار است نفوذ ثبات بخش آن به تقویت اتحادهای محلی و جهانی کمک کند. عروسی ولیعهد همچنین خوشحالی مردم از احیای روابط با عربستان سعودی را نشان داد و محبوبیت خاندان سلطنتی اردن که تبار خود را به پیامبر اسلام میرساند. جشن عروسی در کاخ حسینیه بعد از مراسم باشکوه عروسی در کاخ قدیمی تر زهران. پادشاه اردن و ملکه رانیا و میهمانان پیوند ولیعهد اردن شاهزاده حسین ابن عبدالله با رجوه بنت خالد را جشن میگیرند. شهبانوی ایران فرح پهلوی یکی از اعضای خاندانهای سلطنتی از سراسر جهان بود که در کنار رؤسای دولت‌ها و حکومت‌ها شب گذشته در عمان ازدواج ولیعهد را حضوری تبریک گفت. در کنار عروس و داماد شاهزاده حسین ابن عبدالله و همسرش رجوه، عبدالله دوم پادشاه اردن و همسرش ملکه ایرانیا و والدین عروس خانواده خالد از سیف به میهمانان خوش آمد می‌گویند. از آمریکا بانوی اول دکتر جیل بایدن و دخترش اشلی، رئیس سابق کنگره و رئیس اقلیت دموکرات در کنگره آمریکا خانم نانسی پلوسی و همسرش پال پلوسی، و ولیعهد بریتانیا پرنس ویلیام و همسرش کیت، زوجی که در رسانه‌های اجتماعی شاهزاده حسین و همسرش رجوه را با آنها تشبیه می‌کنند. و همچنین رئیس جمهوری و بانوی اول عراق و پادشاهان و سلاطین از کشورهای برونی، بلژیک، هلند، رواندا، اسپانیا و بوتان، بعضی همراه با ملکه و بعضی دیگر مثل سلطان برونی و پادشاه بلژیک با ولیعهد آمده بودند. رقص و شادی مردم در خیابان‌های عمان برای عروسی ولیعهد که چنان که یک اردنی به خبرنگار واشنگتن پست گفته، نه تنها پیوند دو انسان و دو خانواده، بلکه پیوند دو کشور را جشن می‌گیرد که مرزهای طولانی و تاریخ مشترک طولانی تر دارند. از دید او این ازدواج نماد آینده یک کشور اردن است. لحظاتی پیش از این شادمانی در خیابان‌ها در روزی که دولت اردن تعطیل عمومی اعلام کرده، عروس مهندس معمار از دانشگاه سیراکیوز است و تجربه کار در شرکت‌های آمریکایی در لس آنجلس دارد. مادر عروس از بستگان مادر ملک سلمان پادشاه عربستان سعودی است. این اردنی مقیم ریاض، فارز الصمدی، که برای تماشای عروسی خانواده اش را دیشب از ریاض به عمان آورده، میگوید بعضی عروسی ها مال یک خانواده یا قبیله است، اما این عروسی برای همه کشور است. تصاویری که خبرگزاری ها مخابره کردند از صحنه های رقص و شادی مردم پر است. این موتور سوار به ولیعهد و پادشاه و ملکه درود میفرستد و این دانشجو برای زوج جوان و برای کشور اردن عشق و خوشبختی آرزو می کند.